در نتیجه یک انفجار در غرب شهر کابل یک نفر جان باخته و 13 نفر دیگر زخمی شدند. وقوع این رویداد در منطقه شیعه نشین غرب کابل بار دیگر نگرانی ها از افزایش خشونت ها علیه شیعیان هزاره را افزایش داده است. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. منطقه پرجمعیت غرب کابل که ساکنان آن عمدتاً شیعیان هزاره هستند، پس از یک آرامش نسبی دوباره شاهد رویداد خونین انفجاری بودند. این انفجار حوالی ساعت 4 صبح دیروز در مقابل یک مخزن ذخیره نفت و گازوئیل در منطقه دشت برچی کابل یک اتوبوس مسافربری را که مملو و از غیر نظامیان بود هدف قرار داد. طالبان میگوید این انفجار ناشی از مین جاسازی شده بوده است. منابع با فرستادن فهرستی از مجروحان انفجار کابل به تلویزیون آمو گفتند که در این انفجار یک نفر جان باخته و 13 نفر دیگر زخمی شدند. پیشتر گروه طالبان شمار مجروحان را 11 نفر گفته بود. بر اساس فهرستی که به رسانه ها رسیده، در این انفجار سلطان علی 70 ساله که ساکن منطقه دشت برچی کابل بود، جان باخته است. همچنین این فهرست نشان می‌دهد که یک کودک 13 ساله به نام علی اکبر در میان مجروحان این رویداد است. در میان مجروحان این رویداد 4 زن با نام‌های رقیه 32 ساله، زحل 34 ساله، خدیجه 35 ساله و شاهگل 32 ساله هستند. با این حال 8 مجروح دیگر در این رویداد از 28 تا 60 ساله هستند. گفته شده همه قربانیان این حمله شیعیان هزاره هستند. بیمارستان ایمرجنسی در کابل گفته است که 8 مجروح این رویداد به این بیمارستان انتقال داده شده است و وضعیت یکی از آنان وخیم است. غرب کابل بارها گواه چنین حمله ها علیه هزاره ها و شیعیان بوده که بیشتر از غیر نظامیان قربانی گرفته. با این حال حمله روز یک شنبه بار دیگر نگرانی ها از افزایش حملات علیه شیعیان و هزاره ها را افزایش داده است. این در حالی است که هفته گذشته نیز مجمع وکلای دادگستری ایالات متحده آمریکا طی قطعنامه‌ای خواهان به رسمیت شناختن و توقف نسل کشی علیه هزاره ها در افغانستان شده بود. از مرتضی مطهری کارشناس مسائل سیاسی از اسلام آباد پیرامون این گزارش دعوت به عمل آوردیم. آقای مطهری سلام و عرض ادب. آقای مطهری، تحلیل شما از نگرانی ها از افزایش خشونت علیه شیعیان در افغانستان چیه؟ بفرمایید. سلام و درود خدمت شما و سلام و درود خدمت تمام بینندگان برنامه. بعد تسلیت دارم مربعین حسینی و همچنان به علت بیشتر ارشد حضرت آیت الله العظما سید صادق حسین شیرازی را خدمت شما و تمام شیعان جهان. ممنونم. خدمت شما عرض شود متاسفانه در 3 سال حکومت طالبان در افغانستان هزاره ها و شیعه ها به گونه های متفاوت مورد حمله قرار گرفته، از حملات انفجاری و انتحاری و ماین های مقناطیسی گرفته تا ای که ضرب و شتم توسط نیروهای خود طالبان شیعه ها امروز در افغانستان قرار میگیره. حمله ای که در دشت برچی صورت گرفت، در تانگ تل دشت برچی، یکی از نمونای کوچک جنایت در افغانستان است. ما تنها به این جنایت باورمند نیستیم که چند روز گذشته در دشت برچی در غرب کابل ما شاهد چنین رویدادی بودیم. متاسفانه ما گزارش های از دیگر نقاط افغانستان داریم که از این جنایت کرده بزرگتر است. ما از دایکندی گزارش داریم که طالبان از کوچه ها حمایت میکنه، کوچه ها روز به بهانه های مختلف از مردم هزاره و شهر در دایکندی پل جمع آوری میکنه. ما شاهد جمع آوری 9000 دلار در یک ماه گذشته در دایکندی بودیم. در کل با آمدن طالبان در افغانستان امنیت هزاره ها و شیعه ها تامین نشده، بلکه روز به روز حملات بر مردم هزاره و شیعه گسترش پیدا کرده. حمله ای که در دشت برچی صورت گرفتی، حمله حتما با حمایت و همکاری طالبان در افغانستان صورت میگیره. ما در گذشته در حکومت قبلی افغانستان هر گونه حمله تروریستی که بر مردم هزاره و شیعه صورت میگرفت، بانی و حامی و حملات یا طالبان بود یا داعش، که امروز ما تا هنوز به اون باور هستیم که حمله بر مردم هزاره صورت میگیره
یا خود طالب انجام میدهد و یا طالب انجام نمیدهد، از دیگر گروه‌های تروریستی حمایت میکنه، مخصوصا از داعش که مورد مردم هزاره و شهر در افغانستان مورد حمله قرار میدهد. خاص ما از جامعه جهانی، نهادهای بین المللی است که نسل کشی و قتل عام مردم هزاره را در افغانستان به رسمیت بشناسه. رسانه ها میبینه، جهان میبینه که مردم هزاره وضعیت خوبی در افغانستان نداره، روز به روز مشکلات بر مردم افغانستان افزوده میشه، به زنان و دختران افغانستان، مخصوصا به زنان و دختران هزاره تجاوز میشه، اونا را طالبا گروگان میگیره، همچنان کوچه ها بر مردم جنایت میکنه و تورستان بر مردم هزاره در افغانستان حملات انتحاری انفجاری انجام میدهد. بله، با تشکر از مرتضی مطهری، کارشناس مسائل سیاسی از اسلام آباد، که پیرامون این گزارش دعوت ما رو پذیرفتند.